بینندگان عزیز سلام بر شما. روز دهم شهریور، اول سپتامبر، دیکتاتوری جنایتکار آخوندی با کمک مزدوران عراقیش در اشرف دست به یک جنایت بزرگ دیگه زدند و با قتل عام 52 مجاهد اشرفی اوج شقاوت و ددمنشی رژیم ضد بشری حاکم بر میهنمون و مزدورانش و مزدوران گوش به فرمانش در عراق رو به نمایش گذاشتند. در خدمت پهلوان مسلم اسکندر فیلابی هستیم تا نظرات ایشون رو در باره این موضوع و آثار و پیامدهای اون بشنویم. پهلوان سلام میکنم خدمت شما، خیلی خیلی خوش آمدید. منم به شما و همه هممیهنان عزیزم در سرتاسر جهان و به خصوص مردم ایران که اسیر دست آخوندها هستند در درون ایران سلام عرض میکنم و از شما سپاسگزارم که به من اجازه دادین تا بیام از این طریق با هم میهنانم چه در داخل ایران و چه در خارج ایران صحبتی داشته باشم. بله، خیلی متشکرم پهلوان از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. به عنوان اولین سوال، به نظر شما به چه دلیل رژیم دست به این جنایت زد؟ رژیم میدونه مردم ایران این مقاومت رو دوست دارن. رژیم اقتدار این مقاومت رو در درون و در بیرون میبینه. اگر شما دقت کرده باشید یا یادتون هست که حتما هست، هممیهنان عزیز، در 22 جون بیش از 100 هزار نفر ایرانی اینجا جمع شدن و از این مقاومت حمایت کردن و به صحبت‌های خانم مریم رجوی رئیس جمهوری برگزیده مقاومت ایران گوش دادن. در درون ایران رژیم دست و پاشو گم کرده، چون اوضاع منطقش هم خاورمیانه برخلاف جهت افکار مرتجع و غیر اصولی این آخوندها که بر علیه دین، بر علیه ملیت و بر علیه فرهنگ ایرانی ها دارن عمل میکنن پیش میره و رژیم میدونه که این مقاومت هست که میتونه این رژیم رو به زباله‌دان تاریخ بسپاره. برای همین هست که دست هر روز هر حرکتی میکنه ننگینتر و ننگینتر میشه. چرا؟ چون اگر رژیم یک ذره اعتماد به خودش داشت نمیامد 52 نفر آدم بی سلاح رو قتل عام کنه، دستاشون رو ببنده، بهشون تیر خلاص بزنه. اگر رژیم یک ذره اعتماد داشت که فقط 10% جمعیت ایران این رژیم رو دوست دارن، باور کن دست به این کار نمیزد. اینا شکا کردن، آمادن این قهرمانان رو قهرمانان ملی ایران پیوند زدن. در نتیجه رژیم، جواب شما رو به طور مختصر بگم، از این مقاومت میترسه. من فقط یک چیزی رو خواستم، از اجازه بدید من برم در این مورد یک کمی با هممیهنان عزیزم صحبت کنم. هممیهنان عزیز، 35 سال پیش وقتی خمینی آمد به قدرت نشست، برین صحبت‌های خمینی رو در پاریس گوش کنین. میخواست دانشگاه ها آزاد باشه، مردم آزاد باشن، پول نفت رو به خانه ها خواهد برد و خیلی حرف‌های آنچنانی زد که برسه به ایران. وقتی به ایران آمد یه دفعه گفت اقتصاد مال خر است، دانشگاه ها دانشگاه استعماری است، ما باید دانشگاه های اسلامی درست کنیم. دانشجوها رو گرفتن، زندان کردن، دانشگاه ها رو بستن و چه بلاهایی به سر مردم ایران آوردن. این مقاومت اونجا 22 روز قبل از این که خمینی به ایران بیاد، مجاهدین از زندان ها آزاد شدن، خود مسعود رجوی و خیلی هاشون آمدن زندان بیرون، ولی مردم این گوهر درخشنده رو پیدا کردن که این مقاومت به دلیل اینکه به آزادی های فردی و اجتماعی مردم اعتقاد دارن و این اعتقاد به آزادی های فردی و اجتماعی مردم باعث بود که اینها نیان به ولایت فقیه رای بدن. یعنی مجاهدین نمیخواستن ولایت فقیه باشه،
خمینی میگه شما بیان به ولایت فقیه رای بدین، ما شما رو میخوایم بیان در انتخابات شرکت کنین، هر کار میخوایم بکنین. چیزی که اینا اعتقاد نداره، اینا اعتقاد دارن قدرت ناشی از رأی مردم باید باشه. بگذاریم، من میدونم این داستان رو همه شما میدونین، من میخواستم بیام بگم که در برابر خمینی این نفرات، این انسانهای پاک به نام سازمان مجاهدین خلق ایران ایستاد و این ایستادگی باعث شد که هر ایرانی با شرف و با غیرتی که به ملیتش و مردمش اعتقاد داشت دور این مقاومت جمع بشه. همین همکنون هم به همین ترتیبه. شما وقتی میبینید سازمان مجاهدین همیاری میده، در چهار روز مردم سرازیر میشن از هر جای جهان، در داخل ایران بیشترش و در همه جا میان میلیون ها دلار به این مقاومت، به این سیمای آزادی، به اینجا کمک میکنن. حالا این اضافه بر کمک هایی است که هر روز و هر ماه به این مقاومت میشه. چرا؟ چون این مقاومت مقاومتی است ملی و واقعا مردمی، مردم ایرانی که اعتقاد به آزادیشون دارن به اینجا میان. رژیم از اینها میترسه، رژیم میدونه که این مقاومت هست که بر علیهشه. آمد 120 هزار نفر از فرزندان ما رو به جوخه های اعدام سپرد، فکر میکرد که تمام میشه. اعلام کرد خمینی که ما 95% همین خامنه اعلام کرد 95% اینها رو از بین برده ایم و بقیه هم میرن جذب خارج میشن. سالهای 60 رو دارم میگم. بله. ولی دیدید که نه تنها این کار انجام نشد، بلکه این منسجم تر شد و به هم فشرده تر شد این مقاومت. آمدن در سال 67 زندانیان سیاسی رو 33 هزار نفر رو قتل عام کردن که در هیچ جایی هیچ وحشیگری در طول تاریخ نبوده. مغول ها به این مملکت ریختن، اسکندر ریخت، ولی این فجایعی که ایلغار خمینی برای ما کرده کسی حالا نکرده. ولی در برابرش یک گروه ایستاد. اون کیا بودن؟ سازمان مجاهدین خلق، ارتش آزادی بخش ملی، اینا در اشرف جمع شدن، در آرا جمع شدن. اینها آمدن در اونجا جنگی شد. فکر میکردن ارتجاع و استعمار با هم، فکر میکردن اگر بیان این مقاومت رو بمباران کنن و رئیس جمهورش هم بگیرن ببرن زندان، در نتیجه همه چیز حل و فصل میشه. در هر کشوری اگر یک رئیس جمهور رو زندانیش کنن و ارتش رو بمباران کنن اون حکومت داغون میشه. بله. دیدید که اشرف نشانها چه کردن، اون تظاهرات، اون تحصنها که مردم دست کشورهای دیگه دستشون رو بردن بالا، واقعا تسلیم مردم ایران شدن. چرا؟ مردم ایران، این مقاومت اهل این که بای بده نیست، میخواد وطنش آزاد و مستقل بشه، میخواد با هیچ کشوری هم جنگ نداره، با تمام همسایه هاش هم میخواد رابطه درستی داشته باشه، ولی میخواد مردمش آزاد باشه، به جدایی دین از دولت اعتقاد داره، با آزادی های فردی و اجتماعی مردم اعتقاد داره و میخواد که مردمش از نظر اقتصادی، از نظر تفکر، از نظر همه چیز آزاد باشه. رژیم خمینی نمیتونه جلو اینو بگیره. بعد میاد دست به همچین ننگی میزنه. اینها 52 نفر پیوستن به قهرمانان ملی ما، از سیاوش گرفته بابک خرمدین، یعقوب لیس تا حنیف و تا الان. الان اینا در تاریخ معاصر ما قهرمانان بی‌نظیری شدن. تو رو خدا نگاه کنید این عکس‌ها رو، چه کسی است این عکس‌ها رو ببینه؟ یک ایرانی پیدا کنید که این عکس‌ها رو ببینه ولی رگ غیرتش بر نخوره، به رگ غیرتش بر نخوره. اینها دست بسته کشته شدن، دستشون حتی یک چوب و یک چماق نبود. ببین بیمارستان رو رفتن در بیمارستان تیر خلاص دادن. این از اقتدار رژیم نیست، از ضعف رژیمه. میبینه اینا رو در تمام دنیا خواهند دید. این ننگیست که برای رژیم خمینی موند، رژیم خامنه‌ای موند و حالا پاسدارش
میاد میگه ما الهی کردیم بلا کردیم، از عملیات مرساد هم بیشتره. مردم توف و لعنت میفرستن به این پاسدار سلامی. تو رفتی یک عده آدم بی سلاح رو به این وضع دستاشون بستی و تیر خلاص دادی. این کجات شامته؟ این کجاش شجاعته؟ این نهایت بزدلی، بی غیرتی، بی همتی یک دولت و یک حکومته. این یک شما از چی بگم، از مردم ایران میترسید این کارا رو کردید. اگر قدرت و توان داشتید این کارا نمیکنید. لات بازی و آدم کشی و اینا که نتیجه قدرت شما نیست. من یعنی هیچ نیازی در واقع داره. رژیم رو وادار به این کرده بود که دست به این جنایت بزنه. الان خب شما گوشه هایی از این صحنه رو و این جنایتکاری رژیم رو توصیف کردید. به طور واقعی وقتی که آدم به صحنه روز ده شهریور اول سپتامبر نگاه میکنه که چه واقع شد و چه چیزی رقم زده شد، خب خیلی راجب اون میشه صحبت کرد و راجب اون میشه حرف زد و گفت به طور واقعی در مورد این صحنه و اونچه که خلق شد. میخوام از شما بپرسم پهلوان که شما صحنه اون روز اشرف رو چطور دیدید؟ واقعا برای من خیلی خیلی تأسف آور بود وقتی دیدم که این عزیزان من از بین رفتن. چند حالت به من دست داد. یکی شخصیه. ببینید وقتی آدم همچین صحنه ای ببینه شخصا ناراحت میشه، به خصوص خیلی هاشو میشناخت، از جمله حسین مدنی و بقیه رو به نزدیک، خب خیلی هاشو رو از نزدیک میشناختم. وقتی من قیافه حسین رو دیدم در اون دیوار نشسته بهش تیر رو خلاص دادن و یا دست بسته های رو دیدم که بهشون تیر بر خلاص دادن، با خودم گفتم که آیا میشه در دنیا انسان هایی بی این وحشیگری باشن که بیان و این اعمال به این زشتی رو انجام بدن. ولی از یک طرف دیگه احساس غرور میکردم. اینها در آخرین لحظه همچنان که سبا گفت میستیم تا آخرش ایستادن، به عهدشون وفا کردن و من احساس غرور کردم. به حرفی که زدن انجامش دادن، نیامدن تسلیم بشن. شما میبینید دیگه در طول این تاریخ خیلی ها، من واقعا احساس غرور کردم که حتی یکی از اینا کوتاه نیامد. در آخرین لحظه، شما یک لحظه فکر کنید هموطنان عزیز، گلوله روی مغز شما باشه، از شما چیزی بخوان و شما تسلیم نشید. یعنی این نهایت قهرمانیه. واقعا در قهرمانی های اینها من به هیچ عنوان شک ندارم که در تاریخ ما بی نظیر بوده. کسی مثل این در هیچ جای دیگه، تو جنگ ممکنه شما بزنی شمشیر بزنی اونم بزنه، یکی به شهادت برسه، خب، ولی اینها هیچی نداشتن. درود به شرفشون، درود به رهبری این مقاومت که همچین فرزندانی رو به ملت ایران تحویل داده. من مطمئنم. ببین اینها باعث شدن تمام اشرف نشانات در جای جای جهان اشرفی شدن. تمام اشرف نشان ها الان اشرفی هن. و بعد اونهایی که دور ایستاده بودن الان اشرف نشان دارن میشن، چون همه امضاها رو نگاه کنین چقدر پتیشن امضا کردن. ایرانی شرف داره، میهن پرست، مردمش دوست داره. شما برین یک لحظه ببینید چقدر در این مدت مردم تلفن از داخل و خارج، چقدر ایمیل از داخل و خارج شده و چقدر ایرانی برانگیخته شده از این کار. خب ایرانی بیا آقا یک ادعا آمدن اونجا هموطن من زدن، من نمیتونم طاقت بیارم. اینا یادشون میاد دکتر مسعود زمانش، اینها یادشون میاد زمان بابک خرمدین رو و بقیه شهدایی که در طول تاریخ ما داشتیم. الان در اصل حاضرشونه، کوتاه نمیان، نشدن. ممکنه اعتقادشون رو قبول نداشته باشن، ولی در جبهه همبستگی ملی همعقیدن و همه اونها به اشرف نشان تبدیل شدن و این خیلی خیلی رژیم باخت.
رژیم باخت، ضرر کرد و به زودی از بین خواهد رفت. این کار باعث شد خون این شهدا رژیم رو از بین خواهد برد، چون ایرانیه، هیچ ایرانی نیست که اینو بشنوه، خودش به اون را بزنه یا حرفی نزنه، امکان نداره مگر ایرانی نباشه. حالا شما میگین رژیم باخت، میخوام بپرسم که چرا میگید رژیم باخت؟ ببینید رژیم اگر برنده بود، گفتم باز دوباره برمیگردم، اگر رژیم یک ذره رفتارش انسانی بود این کار رو نمیکرد. رژیم باخت به دلیل اینکه در منطقه تمام موضوعاش از بین داره میرن، تمام موضوع که چرز کن، تمام همپالگیاش. بله. اسد داره از بین میره، اسد رو آویزان به دیگران، الان ملتش متنفرن ازش، اون همه بچه های کوچک رو ببینین با بمب شیمیایی زدن، بچه های اون که پدر مادری که بچهشی گرفته دستش نشون میده، حس کنین واقعا خیلی مهمه این کی این کار کرده. اینها را رژیم میکنه، این کار رو اینا مزدوران رژیم هم اونجا میکشن. اصلا شما دیدی فیلمشو، پاسدارای رژیم در عراق هن، پاسدارای رژیم در سوریه هن. خب به این دلیل میگم رژیم باخت، که رژیم بیشتر از بیش رسوای جهان شده. شما در همین سمپوزیوم چیز واشنگتن ما داشتیم در حدود 3 روز پیش، فیلمش هم مثل دیروز یادیم روز نشون، چند روز پیش نشون دادید. بله. ببینید اونجا چی میگه آقای امیر عمادی، چی گفت، دیگران از آمریکایی آمدن چی گفتن. اون سالن سالنی بود که تجلیل از این مقاومین بود. چی میخواستی باشه؟ رژیم باخت، در کلن باخت. رژیم امسال سال سرنگونی که میگفتن خودش نزدیکش کرد، میترسید و خودش نزدیک کرد این کار. پهلوان، خب من میخوام از یک وجه دیگه هم یک سوال دیگه رو مطرح بکنم در همین رابطه. رژیم و وابستگان به رژیم تلاش میکنند که جای قربانی و جلاد رو در همین موضوع هم عوض بکنن و خلاصه اینطور وانمود بکنن که خلاصه این جنایت و این قتل عام به این دلیل اتفاق افتاد که به اصطلاح این افراد رو در باز اسکانشون کوتاهی شده. میخوام در این مورد نظرتون رو بپرسم. خیلی خیلی جالبه و هم جالبه هم دردآوره. در بیرون از این مقاومت خیلی ها میگن که آقا اینا نمیخوان برن از اونجا بیرون. البته وقتی یکی میخواد مبارزه کنه سنگرش ترک نمی کنه. خب این یک چیزی هست که میشه، ولی وقتی دیدن که قراردادهای بین المللی هست و وقتی دیدن که قراردادهای بین المللی میگن آقا شما از اینجا میتونید برین و برین، اگر به لیبرتی ما شما رو به تمام دنیا میبریم، اونجا فقط یک کمپ ترانزیت هست، اما رفتن. ولی رژیم یعنی ارتجاع و استعمار هر دو با هم میان اینو به گردن قربانی میندازن. اینا با وجودی که نمیخواستن برن، اصلا گفت دیدین دیگه، من باز مثال زدم این 52 نفر رو آمدن اونجا واستادن، سالها و شرابات کردن، خب البته دلشان میخواد خانه خودشون بمونن، ولی وقتی میبینن که نه جو بین المللی اونجا براشون مهم نیست، در جای دیگه میتونن برن، خود خیلی خوب میان هواپیما بیارین ما میریم. چقدر خانم رجوی این مسئله رو چندین بار اعلام کرده، پول هواپیماش هم ما میدیم. کدوم کشور تا حالا قبول کرده اینا رو؟ چرا این کارو نکردن اینا؟ چرا عراق رفت به قراردادش پایبند نبود؟ عکس ها هست، این ها آمدن اینجا حمله کردن، ارتش چیز عراق کجا بود در اون ساعت؟ این همه اونجا آدم کشتن، اون همه جا رو منفجر کردن، ارتش عراق کجا بود؟ آیا آمریکایی ها و سازمان ملل متحد یقه دولت مالکی رو گرفته؟ آیا این کار کردن؟ من فکر نمی کنم اینها از صحنه تاریخ حل بشه. ولی یک مبارز ببین فرق میکنه با یه آدم عادی،
مبارز میره که مبارزه کنه، حقش هم هست اونجا واسطه. ولی وقتی نهایتاً کشورهای دیگه میان میگن آقا ما شما را ببریم در جای دیگه، اینجا دیگه شما نمیتونید باشیم، خیلی خوب ما میریم، مگر اونجا به دنیا آمدن که اونجا بمونن. و بعد آقایان آمریکایی ها، آقایان اروپایی ها، خانم ها و آقایانی که دست سیاست دارین، برید خبرهای رژیم رو گوش کنید، میگه حق ندارید حتی یک نفرش قبول کنید. مزدورانی که دارین میگین که ما اینا خودشان نمیخوان برن، چطور به این حرفای رژیم گوش نمی کنین که میان به کشورها میگن اگه شما یکی رو قبول کنید ما روابط ما با شما به هم میخوره، وقت گردن مجاهدین دادید نمیخوان برن؟ آفرین بر شما. آیا خودتون ایرانی میدونید واقعا؟ من منظورم اون مزدورانی است که این حرفای سطح قاضی میزنن. پلو میخوام یک عطف به صحبتهای خود شما یک سوالی بکنم. شما همیشه استناد میکنید در صحبتاتون به پهلوانها و خلاصه قهرمانها و مبارزین تاریخ ایران خوش. یاد میکنید از بابک خرمدین، از مزدک و همه کسانی که برای خلاصه حقوق و آزادی های مردم در طول تاریخ این میهن فداکاری کردن، مبارزه کردن، یعقوب لیث ها و امثال هم. و شما این قهرمانان رو اشاره کردین و در ردیف اونها قرار دادید. چرا؟ آفرین، مرسی که گفتین. ببینید ما در طول تاریخ ما سیاوش رو داریم، در اثر تهمتی سیاوش رو با آتش کشوندن، انداختن و از آتش در آمد. این شد یک قهرمان ملی به دلیل اینکه فقط بهش تهمت زده بودن. خب یا بابک خرمدین 30 سال 23 سال با متجاوزین جنگید، یعقوب لیث همچنین، اینها با متجاوزین بی ایرانی ها جنگیدن. و بعد در عصر حاضر ستارخان ها، دکتر مصدق ایستاد برای استقلال و آزادی مملکت، و بعد حنیف، و بعد فرزندان حنیف، یاران حنیف، و حالا مسعود و مریم و بعد یارانش. اینها برای این، من میگم که این تمام این یاران آمدن به خاطر مردم کاری کردن. ببینید در عالم جوان مردی و پهلوانی یک چیز میگم، مثلا پوریای ولی رو من بارها گفتم، دو مرتبه چون گفتیم میخوام یک چیز بگم. پوریای ولی خواجه محمود خوارزمی کشتیگیر بود، عارف هم بود، خیلی زمین خورده، یک کشتیگیر نمیتونه بگه هیچ وقت من زمین نخورده. یک بار به خاطر دل یک مادر به زمین خورد، این شد پوریای ولی. حتما داستانش رو میدونید. بله. اگر نمیدونید تکرار کنم. میدونید. بفرمایید. بذار من بگم برادر. هم میهنان عزیز. خواجه محمود خوارزمی میره در شهری برای گرفتن کشتی. میره در یک مسجدی نماز میخونه. در اون مسجد مادری میاد. میخوام تون صحبت کنم که وقت شما رو نگیرم. در اون مسجد یک مادری میاد نذری پخش میکنه. نذری میده. پوریای ولی از این نظریه ور میدار و میخوره، یعنی خواجه محمود خوارزمی، اون موقع پوریای ولی نبود، یک لقمه غذا ور میداره، یا فطیری بوده، نانی بوده، هرچی بوده. بعد میگه چرا این کارو کردی، مادر این نظریه چیه؟ میگه آره، یک آقای به نام خواجه محمود خوارزمی آمده و میخواد با پسر من کشتی بگیره، پسر من اینجا آبرو داره و حیثیت داره، دعا کنین این به زمین نخوره، حریفش پیروز بشه، اسمش از بین، اینجا اسم رسمش خوبه بمونه. این وقتی قضا رو اون لقمه قضاشو میخوره میگه که مادر مطمئن باش دعای من میگیره، پسرت پیروز میشه. فردا میاد با این کشتی میگیره، وقتی کشتی میگیره خودش رو به زمین میزنه. بعد مادر، باز ببین اون مادر چقدر آدم باشرفی بود، بلند میشه داد میزنه، میگه نه
این چون نون نمک منو خورده، یه جوان مرده خودش عمدن به زمین زده. خب این میشه پوریای ولی. تو فرهنگ ما تختی رو ببینید، تختی همه زحمتش برای مردم بود و برای مردم کشتی میگیره، برای مردم زندگی میکرد، برای مردم بود، برای از این موضع طرفدار دکتر مصدق بود. وقتی به شهادت رسید همه مردم رو تخم چشمشان گذاشت. مثالی در همین زمان بزنم، وقتی تختی از بین ما رفت، خیلی ها میگوتن تختی دیگه اسمی نداره ها، چون تختی رو در زمان شاه ممنوع الاسم کرده بودن، کسی جرات نمیکرد در روزنامه های اسمی از این بنویسه یا حرفی بزنن. جامعه بعضی از ما میپرسن ببین هیچ اسمی از تختی نیست ها، گفتم چرا هست، شما اسم تختی رو زمانی خواهید شنید که فشار ساواک نباشه. وقتی انقلاب شد در هر دهکوره ای، هر میدان والیبالی بود به شهادت شما مردمی که الان گوش میکنید گذاشتن میدان والیبال تختی. و حالا فکر نکنید مجاهدین قهرمانان ملی این جامعه هستن، چسبیده به از سیاوش تا یعقوب و بابک، من همیشه اینا رو اسمشون میبرم به دلیلی که اعتقادم اینه و میدونم اینا هستن، چون چیزی برای خودشون نمیخوان. مزدوران رژیم چیکار میکنن؟ خیلی هاشون آمدن نون نمک این مقاومت رو خوردن رفتن و بعد دو مرتبه بر علیه مقاومت حرف میزنن. اینها این کار اگه بخواسته میکنن راحت بود براشون، دیدی نکردن. این نشون دهنده این است که این مقاومت چیزی برای خودش نمیخواد، هیچ کدومشون. برای اگر میخواستن جوانیشون رو نمیذاشتن، عمرشون رو نمیذاشتن، بابا خیلی خانوادهشون رو تکنی میکردن، جانشون هم حفظ میکردن، یکیشون جانشون حفظ نکرد. اینها هستن که قهرمانان ملی ما هستن، که درود به تک تکشون، که باعث افتخاره و برای همینه که رژیم خامنه ای همه مزدورانش میلرزن. این خودش نشون دهنده تمام این حقایق و تمام اینا در دادگاه های بین المللی همه اینا رو یقشون رو خواهند گرفت. به این ترتیب نیست، در دنیا هم آدم هایی با شرف زیادن. من بهتون قول میدم که اینا در دادگاه های بین المللی به دادگاه چیش تا خواهند شد و خون این مظلوم ها و این بی سلاحایی که به دست اینا از بین رفتن یقین تمام اینا رو خواهد گرفت. بازوبندی رو تقدیم کردن. و این بازوبند رو خوشبختانه میتونم بگم که هیچ دست هیچ دیکتاتوری لمسش نکرد. شاید تقدیر تاریخ بود، چون معمولا بازوبند رو شاه دست به پهلوان میبست، بازوبند رو برای من با پست فرستادن. وقتی در خراسان خواستن که برادر ایشون به بازوبند ببنده، من موافقت نکردم، گفتم همین این پستی خوبه، چقدر عالی شده. میبایست این بازوبند به دست قهرمانان واقعی و پهلوانان واقعی وطنم، یعنی شیرزنان و ابرمردان میهنم برسه. این بازوبند رو به تمامی رزمندگان، شیرزنان و ابرمردان میهنم تقدیم میکنم.
بزرگوارم، تمامی مادران، خواهران و برادران شهدا، رزمندگان دلیر ارتش آزادی بخش و رهبری مقاومت، این هدیه رو از طرف من و با خانم مشکین فام که صحبت کردم، همسرم، ایشون هم منو تشویق به این کار کردن، یعنی از خانواده ما بپذیرن ما چیزی غیر از این نداریم. شما خب پهلمون های زیادی رو هم دیدید و من جمله جهان پهلوان تختی، وارث بازوبند جهان پهلوان تختی هستید و یک روز خودتون اومدید و بازوبند پهلوانی رو که از جهان پهلوان تختی به شما رسیده بود رو به رزمندگان ارتش آزادی تقدیم کردید و گفتید که این متعلق به قهرمانان واقعی است. میخوام این سوال بپرسم که در همین رابطه، همین موضوع بحث، شما این قهرمانی رو چطور میبینید و توصیف میکنید؟ واقعیتش من الان میگم حلالشون الان. بیشتر ببینید، یک پهلوان باید جوان مرد و یار مظلوم و دشمن ظالم باشه. همین. اینها اون موقعی که من این کار کردم سمبولیک خواستم به هموطنان عزیزم بگم، کسانی که در این سالها با رژیم جبار و الغار خمینی جنگیدن، اینا پهلوانهای واقعی ما هستن در برابر ظلم این ظالمها کوتاه نیامدن. من میخواستم سمبولیک به دنیا، به هموطنانم بگم که پهلوان فقط به زور بازو و میدان کشتی نیست، به خصوص پهلوان ایران که از رستم و شاهنامه گرفته تا حالا رسیده به این مبارزات اخیر ما. آموختیم از جان پهلوان تختی و بعد طول طی تاریخ از خیلی از پهلوان هایی که با مردم بودن، اهل و البته پهلوان های پوتین لیس و نعل لیس هم وجود داره، اونا رو پهلوان مردم نمیدونن. من منظورم اون پهلوانی است که تمام حرکاتش به نفع مردم ایرانه و برای آزادی مردم ایرانه و برای رفاه ایرانه. من در اون موقع مدالم دادم به این قهرمانان ملی که اینا داشتن صادقانه مبارزه میکردن، زن و مردشون، از غریزه های جنسیشون، جوونیشون، خانوادشون، زن و شوهر و همسرانشون گذشتن که چیکار کنن، از مردمشون دفاع کنن و به حق کردن این کار و به حق این کار رو کردن و ایستادن. وقتی 52 نفر رو دیدم به شهادت رسیدن گفتم به به، هر کدوم از اینها آبروی اون بازوبندها شدن، چون بازوبند معنی پیدا کرد که اینها کوتاه نیامدن برای آزادی مردمشون. وقتی اینا شنیدن در کهریزک به زن و مرد تجاوز میکنن در حکومت به اصطلاح اسلامی، غیرتشون قبول نکرد که بیاید گوشه نشین بشن. بدونی این کار باعث شد که اینا در ردیف قهرمان ها پیوستن و اینها قهرمانان عصر حاضرن. شما خواهید دید
در آینده وقتی که ما از این قله یکم دورتر بشیم نمودش چقدر خواهد شد. ما الان 1000 سال بعدش بابک خرمدین رو هنوز میشناسیم. اون موقع شاید اعراب تیکشم کردن، دستاشو بریدن، مردم شاید اون موقع نفهمیدن، ولی تاریخ نگه داشت. ولی الان مثل زمان سابق نیست. الان هر کدوم از ماها، هر ایرانی ها یکی از اینا دست داره، تمام خبرها تق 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 متوجه میشه این روز چه اتفاق افتاده. دیگه چیزی نمیاد توی پستو باقی بمونه. اینها در حال حاضر قهرمان شدن و شناخته شدن. مردم غیرتمند و میهن‌پرست و ملی اینا را قهرمانان خودش میدونن. بگذاریم افرادی هم هستن که وابستن، اصلا غیرت رو معنیش نمیفهمن، شاید نمیفهمن ملیت یعنی چی، مبارزه یعنی چی، هرچی برای خود من. اونها نیست، ولی اونهایی که ملت رو قبول دوست دارن، مردمشون دوست دارن، اینا رفتن به اون اوج قهرمانی هایی رسیدن که نهضت های عیاری و جوانمردی و اینا در تابشن قرار گرفتن. پله خیلی ممنون و سپاسگزاریم پلمون از توضیحاتون. اگر خود شما نکته ای یا حرف ناگفته ای هست خواهش میکنم بفرمایید. من فقط تشکر میکنم از شما که من اجازه دادید اینجا صحبت کنم و امیدوارم که هم میهنان عزیزم اینو توجه داشته باشن که این مبارزه ادامه داره. الان 3000 نفر جمعیت، بیش از 3000 نفر هموطنان شما هنوز در لیبرتی هستن و این مبارزه تا زمانی که رژیم خمینی سرپا هست و شما را به اسارت گرفته اینا مبارزه خواهند کرد. هر جوری که میتونید از مبارزه بتون حمایت کنید. اینها فقط برای شما این کار میکنن. باور کنید اگر یک روزی من حس میکردم که حتی یکی از اینها برای جاه طلبی شخصی خودشون این کار میکردن، من اینجا نمیشستم با برادرمون حمید صحبت کنم. چون اینا میخوان قدرت ناشی از رأی مردم بشه و برای این هست که مبارزه میکنن که شما مردم ایران دیگه فردا آقا بالا سر نداشته باشید، چه هر جور زندگی کنید، کسی فرزندان شما را اذیت نکنن که چی میپوشین و چی مینوشین، کسی شما را اذیت نکنه که چطور زندگی کنید مطابق میل اونها باشید. کشوری آزاد هست که مردم هر جوری دلشان بخواد، دولت وظیفش این هست که رفاه مردم رو، بیمه مردم رو و به اصطلاح جاده های اونجا اون کشور رو و بیمارستان هاش و دانشگاه ها و دبیرستان هاش و ورزشگاه هاش رو درست کنه. وظیفه دیگه غیر از این نداره که امیدوارم به زودی این آخوندها به زبالدان تاریخ ریخته بشن و کشور ما آباد و آزاد مثل ستاره درخشانی در خاورمیانه بدرخشه. خیلی ممنون و سپاسگزارم پهلوان از شما یک بار دیگه که در این گفتگو شرکت کردید. خب بینندگان عزیز، گفتگوی کوتاهی بود با پهلوان مسلم اسکندر فیلابی درباره قتل عام مجاهدین در اشرف و اوج شقاوت و ددمنشی رژیم آخوندی و مزدورانش و همچنین اوج پایداری و مقاومت و جانفشانی قهرمانان مجاهد که با نثار خونهای پاکشون پیروزی این مقاومت بر رژیم پلید آخوندی رو مهر کردن. خدا نگهدار شما.